وقتی دیدمش خجالت کشیدم. نمیتونستم توی چشاش نگاه کنم. خجالت واسه کاری که در حقش انجام دادم. من واقعا نمیدونم تا کی میتونیم این ازدواج رو پنهان کنیم. اگه بگم زمانش رسیده چی میگی؟ نه اصلا این ناراحتی رو تحمل نمیکنه. از غصه میمیره. نمیتونه تحمل کنه. ناراحت که باید بشه. ما که نمیتونیم تا آخر عمر پنهانش کنیم. بالاخره که آشکار میشه.